سلام، من محمد قادرپناه هستم، مربی و رفتارشناس سگ‌ها. تقریباً 7 سالی هست که کار خودم رو به صورت تخصصی در حوزه آموزش و تربیت سگ‌ها استارت زدم. کار اصلی ما توی این مجموعه بررسی و آموزش تخصصی سگ‌های فامیلی داگ، سگ‌های گارد و سگ‌های خدماتی هست. توی این مجموعه ما سعی کردیم با فضایی که تشکیل دادیم بتونیم انواع اقسام نژادهای سگ رو برای امداد رسانی و زندگی بهتر حتی خود سگ‌ها آموزش بدیم تا راحت‌تر در کنار صاحباشون زندگی کنن و از وجود همدیگه لذت ببرن. حالا میخوام خلاصه این که من وارد این حوزه شدم و بهتون توضیح بدم. بچه‌ها، من تقریبا 7 سال پیش علاقه‌مند شدید به سگ‌ها بودم، ولی خب مادرم به خاطر یک سری مسائل مذهبی و کلا دیدی که به دنیای سگ‌ها داشتن، با آوردن سگ به داخل خونه با من مخالفت شدیدی داشتن. من تصمیم گرفتم که یک محوطه‌ای برای خودم درست کنم، یک حالت باغ‌طور که بتونم از سگم اونجا نگهداری کنم. بعد از مدت چندین وقت خیلی علاقه‌مند شدم، خودم با سگم شروع کردم کار کردن. البته اینم بگم قبلا با روش آلفا من کار می‌کردم، با جدیت‌تر، با قاطعیت‌تر و با یک سری متدی که متاسفانه منسوخ بود و من به اون روش‌ها اون موقع کار می‌کردم. بعد از مدت‌ها که شروع کردم با سگ خودم کار کردم، دیدم دوستم، آشنام همه میان به من میگن ما هم فلان سگو داریم، میتونی کمکمون کنی توی تربیتش. میرفتم کار میکردم. بعد از یه مدت شروع کردم به آگهی دادن. آگهی میدادم که آقا من مربی سگم، اگه میخواین بیاین من کار کنم. همه چیز به صورت تجربی بود. تا اینکه بعد از مدت‌ها من شروع کردم به صورت آکادمی تور این رشته رو پیگیری کردم و رفتم خوندم، مطالعه کردم توی وبسایت ها، توی یوتیوب و خیلی جاهای مختلف روش ها و متد های جدید رو دیدم و بعد از اون شروع کردم با روش های جدیدتر شروع به کار. از یه جایی به بعد من دیدم دیگه سیستمی که بخواد آلفا باشه، قدرت باشه و این داستان ها جوابگو نیست و تاییدیه های مثبت همونطور که ما انسان ها برای بچه هامون اجرا میکنیم و با انگیزه، با شوق به کار دادن به سگ، به انسان میتونیم خیلی پاسخ بهتری بگیریم نسبت به اون نتیجه‌ای که ما مد نظرمونه. بعد از مدت ها من با شخصی آشنا شدم به اسم جمشید نوری، استاد عزیزم که در ایران ایشون هم هستن و فعالیت من با ایشون خیلی گسترده شد و تونستم خیلی چیزهای زیادی از ایشون یاد بگیرم و با مطالعاتی که خودم داشتم یه سری مطالب رو جمع‌بندی کردم و به یک نتیجه رسیدم که من اگر بخوام با یک سگ کار کنم نیاز دارم به انگیزه دادن به سگم، نیاز دارم به احترام گذاشتن به تجربه سگ. اگر سگم قراره یک کاری رو یاد بگیره باید نگاه کنم، یا اگر قراره یک رفتاری رو ازش بگیرم ترک کنه اون رفتار رو، با کتک، با تنبیه و با مجازات ممکن واقعا نمیشه. من باید احترام بذارم به تجربه سگم و بگم اوکی، یک سال تو اینجوری زندگی کردی، اینجوری رفتار کردی، من بهت یک تایم پس بیشتری میدم تا رفتار تو اصلاح کنی. یاد گرفتم باید سگم به دور از ترس، درد، رنج و اضطراب باشه. باید سگ با انگیزه کار کنه که ماندگار بشه و بتونه لذت ببره از آموزشی که من بهش میخوام بدم. و در نهایت فهمیدم که کلاً آلفایی وجود نداره و سگ‌ها دوست دارن با ماها ارتباط برقرار کنن، با ما انسان‌ها ارتباط برقرار کنن. برای بهتر کار کردن، برای بهتر رفتار کردن فقط نیاز به انگیزه ها دارن، نه زور. خب دوستای عزیزم، همونطور که می‌بینید توی مجموعه ما سگ‌های فامیلی داگ، سگ‌های آپارتمانی و ما آموزش میدیم که دوره‌های متنوعی دارن، دوره‌های مقدماتی، دوره حرکت‌های نمایشی که برای بالا بردن فرمانپذیری سگ‌ها خیلی استفاده میشه و همینطور یک سری فرمان‌های نمایشی هست که برای صاحبین سگ بسیار جذابه. فرمان‌های مقدماتی هست، بیس و اصول رفتارشناسی هست که ما یک کلاس‌هایی داریم، کلاس‌های رفتارشناسی که اصول و پایه این که یک صاحب سگ چجوری باید با سگش رفتار کنه، باید چجوری انگیزه هاشو بده، چه چیزهایی مورد نیاز و چه چیزهایی حقوق اولیه سگ‌ها هست و باید یک صاحب سگ بدونه تا بتونه سگ در کنار صاحب یک زندگی خوب و متعادلی رو داشته باشه. توی مجموعه ما سگ‌های گارد و سگ‌های اسپورت رو تمرین میدیم که برای بحث حفاظت از اشیا، حفاظت‌های شخصی و کلاً بحث‌های اسپورت و گارد رو ما توی مجموعه‌مون انجام میدیم به صورت تخصصی که حالا هم از هندلرهای
خیلی مجربی ما برخورداریم و هم از هلپرها. آموزش دیگه ای که ما توی مجموعمون میدیم سگ‌های خدماتی و سگ‌های امدادگر هستند. ما به فرض مثال الان یک روتوایلر توی مجموعمون داریم که صاحبشون فلج هست و نمیتونن به صورت راحت راه برن و از ویلچر استفاده میکنن. به خاطر همین موضوع ما از صاحب تقاضا کردیم ویلچرش رو برای ما، یک ویلچر به عنوان امانت برای ما بیاره که ما سگ رو مطابق با زندگی که قرار همیشه در کنار صاحبش داشته باشه تمرین بدیم. این کار باعث میشه سگ اون تمرین رو به صورت ریلی و واقعی درک کنه و بتونه یک خدمات خیلی بهتری به صاحبش بده و به خاطر همین که ما این شبیه سازی رو میکنیم سگ کاملا درک میکنه که تو زندگیش ما ازش چی میخوایم و برای بهتر بودنش همیشه برای انگیزه هاش تلاش میکنه. میخوام برسم به 2 تا سگ دوست داشتنی خودم، آگرین و آگرا، از نژاد مالینویس هستن. آگرین یک سگ بسیار مهربونیه و در عین حال یک سگ کاملا گارد، وفادار و دوست داشتنیه. آگرین تقریبا الان 2 سالشه. حرکت های نمایشی خاصی بلده و کار گارد و نمایشی و حرکت های خدمت شما عرض کنم که بحث حفاظت از اشیا، حفاظت شخصی رو کاملا درست و دقیق انجام میده. آگرا پسر کوچیکمه. آگرا رو تقریبا الان 8 ماه دارمش. الان داریم رو بحث‌های اوبیدینسش کار میکنیم، بحث‌های مقدماتیش و فرمانپذیریش کار میکنیم. آگرا رو دارم آماده میکنم برای بخش PSA، یک فعالیت و یک کلوپی هست PSA که با یک تحقیق کوچیک متوجه میشین یک کلوپی که در امریکا هست و من عضو رسمی PSA هستم و یک ورزش بسیار حرفه‌ای، سخت و سورپرایزه، یک سورپرایز بزرگه که برای اولین بار توی ایران داریم انجامش میدیم. و در آخر میخوام حرفای دلیم نسبت هم به سگ‌ها هم نسبت به شغلم رو بهتون بگم. من توی این 7 سالی که دارم کار سگ میکنم از سگ‌ها خیلی چیز یاد گرفتم. از آگرین بی نهایت چیز یاد گرفتم. نمک نخورم، نمک دوم بشکنم. یاد گرفتم کسی بهم محبت میکنه تا ته دنیا باهاش باشم. یاد گرفتم اگر کسی بهم 10 بار محبت کرد، 1 بار بهم بی‌مهری کرد، 1 بار اصلا حتی کتکم هم زد، زود ببخشمش، نخوام ازش کینه کنم و مثل روز اول دوباره دوستش داشته باشم. بچه سگ‌ها باعث خیلی اتفاقهای بزرگی تو زندگی من شدن. باعث شدن دوستای خیلی خوبی پیدا کنم، باعث شدن رابطه‌های خیلی قوی داشته باشم و باعث شد که الان شما عزیزان تصویر منو ببینید و این برای من بسیار ارزشمند. و در آخر میخوام از شما همه عزیزان این درخواست خواهش رو داشته باشم، به سگ‌ها مهربونی کنیم ولی دوستی خال خرسه نکنیم. چرا دوستی خال خرسه نکنیم؟ بعضی همون فکر میکنیم بعضی از محبت‌های ما چون که ما انسانیم میبینیم باید با انسان مثلا محبت کنیم، اینجوری رفتار کنیم، اونجوری بکنیم، غذاشو اونجوری بدیم، یا حالا رفتارهای دیگه‌ای که ما تو انسان‌ها داریم، ولی سگ‌ها مثل ما نیستن، پس به اون نمیگیم مهربونی. باور کنید بعضی وقتا یک کارهایی که ما میکنیم و فکر میکنیم محبت ماست و فکر میکنیم داریم به سگمون حال میدیم، ولی داریم در اصل نابودش میکنیم، داریم انگیزش رو از بین میبریم، داریم میبریمش به سمت افسرده شدن. ازتون در آخر خواهش میکنم روی هر کسی که سگ داره رو بحث رفتارشناسی پایه حتما مطالعه داشته باشه، بدونه چه جوری با سگ رفتار کنه، بدونه چی میخواد سگش از این دنیا که بتونه اون سگ یک زندگی خوب و نرمالی داشته باشه. دوستان عزیزم ازتون خواهش میکنم هیچ وقت سگ‌ها رو ضرب، شتم، تنبیه فیزیکی نداشته باشین. سگ‌ها فقط استرسی میشن، فقط تنبیه میشن و زجر میکشن، هیچ فایده مثبت آموزشی نداره. و در آخر بخوام یک جمله از چکیده زندگی سگ‌ها و چیزی که من درک کردم درباره سگ‌ها و رفتارشون، چه آموزشی، چه زندگی، چه هر چیزی رو بخوام بهتون، فقط میخوام اینو بهتون بگم: به انگیزه های سگتون توجه داشته باشین و هیچ وقت اونا رو تنبیه نکنین. این 2 تا کلید موفقیت شماست.
اگر دوست دارین سگتون در کنارتون خوشحال باشه، همیشه به انگیزه هاش اهمیت بدین و هیچ وقت هم بهش آسیب فیزیکی نزنید.